سلام، این یه ویدیو یوتیوب نیست، یه تجربه شخصی و واقعی. من مهرادم، خیلی خوش اومدید به کانال Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual. Niggas swear they passed us, they doing too much. Haven't done my taxes, I'm too turned up. Virgil got a paddock on my wrist going nuts. Niggas caught me slipping once, okay, so what? Someone hit your block up, I tell you if it was us. Man, a house in Rosewood. سلام. اگر اولین بار شما به این کانال اومدید، تمام هدف و تلاش من اینه که یک ذره شما رو به دوست داشتن خودتون نزدیکتر بکنم و با مطالبی که من برای خودیاری خودم استفاده کردم اونهایی رو به شما انتقال بدم، به خاطر اینکه به وقتتون ارزش قائلم که درگیر خطا و آزمون نشید. یعنی از 10 تا کتاب شاید ما 2 صفحش رو نیاز داشته باشیم برای زندگیمون، بقیهش برای اینه که کتاب رو کلوفتر بکنه و مطالب بیشتری رو برای انباشت اطلاعات به مردم بفروشید. پس اگر تازه هستید ویدیوی قبل هم حتما ببینید، اطلاعات مفیدی هست، اطلاعات دست اولی هست که شاید به درد شما بخوره. خب موضوع امروز ما در رابطه با اهمال کاریه. ما باید بیایم ببینیم اولا اهمال کاری یعنی چی. اهمال کاری به معنی اینه، به معنی لغویش اینه که ما اصلا کاری رو انجام ندیم. در صورتی که ما اگر نگاه بکنیم به زندگی خودمون میبینیم که خیلی از کارهایی که همونقدر انرژی میبرند که کارهای انرژی میبرند که به نفع زندگی ما. یعنی اگر من دارم یه دوره ای رو میبینم برای مثلا یادگیری یک حرفه‌ای و اینه که فقط توی گوشیم اینو بذارم و ببینم، یعنی انرژیش مساوی انرژی که من هر روز به صورت روتینوار 2 ساعت وقتمو میذارم برای دیدن فیلم و عکسای گربه و سگ توی اینستاگرام. اهمال کاری به معنای انجام ندادن کاریه، در صورتی که ما داریم همون کار رو انجام میدیم. پس ما اهمال کار نیست. این یه اسم جدیدی داره که من خودم نتونستم اسم جدیدی براش بسازم، چون اصلا نیازی هم نیست ما اطلاعات زیادی به مغز خودمون. ولی همون اهمال کاریه که شما نگاه میکنید، اولین قدمش حس گناهه. خب این حس گناه یه مقوله به شدت عمیق و چند لایه است که مربوط میشه به ضمیر ناخودآگاه و همونطور که من دنبال کودکی میگردم برای پیدا شدن هر مشکلی، برمیگردم اون که ما به این میرسیم. ما ذات انسان رو که بیایم نگاه بکنیم ببینیم کلن آدم دوست داره که کارهای سریع رو انجام بده، کارهای سریعی که به لذتی میرسه. من میدونم اگر یه شیرینی بخورم به ضرر منه، که به ضرر ورزش کردنم، به ضرر تناسب انداممه. اگر من کاری رو انجام میدم، اگر من سیگار میکشم، میدونم ریم ممکنه به مشکل، ولی برای چی انجام میدم؟ برای اون حس رضایتی که به من میده توی کوتاه مدت. همه میخوان شاد باشن، همه میخوان پولدار بشن، ثروتمند بشن، کانون گرم خانواده داشته باشن، همسر داشته باشن، شغل خوبی داشته باشن، ولی تمام اینها یه مساوی داره و جلوش بلند مدت. یعنی تمام اینایی که گفتم با 10 تا چیز دیگه که خوبه میذاریم توی بلند مدت. هیچ کدوم از اینا توی کوتاه مدت به دست نمیاد. بدن ما با بلند مدت مشکل، چون از نظر بدن انرژی گذاشتن آن هم بلند مدت، آن هم برای کسی که هنوز با خودش میدونه چند نیست، یعنی خودش میدونه خودش مشکل داره. آقا من برای چی باید انرژی که مغزم تکامل یافته که بقای من به انرژی شاید میگه من توی این مسیر بمیرم، شاید به مشکل بخورم، شاید اصلا خب مردن برای مغز همون به نتیجه نرسیدن دیگه، چون میگه من انقدر ایکس انرژی مصرف کردم ولی هیچ نتیجه‌ای نداد، چون من این شخص رو شناختم، این شخص با خودش مشکل داره. پس چیزی که به تعویق میندازه کارها رو و عملاً انجام نمیدیم کارها رو، همین ضمیر ناخودآگاه ما و همین انرژیه. خب ما چجوری باید این مغز رو هک بکنیم؟ حالا هک میگم یه ذره روانشناسی زرد میاد. تغییر ساختار مغز، تغییر ساختار ضمیر ناخودآگاه برای ما به چه شکلیه؟ ساختار مغز اگر تو ویدیوهای قبلی دیده باشید اینه که مغز موجود ساده‌ای و در عین حال پیچیده‌ای، یعنی این که ما باید اون رو متقاعد کنیم و شفافش کنیم که اگر من میخوام این کار رو انجام بدم این مسائل واسط حل شده است. وسواس داره، یعنی باید انرژیش مشخص باشه، بک‌گراند شما مشخص باشه،
داده هایی که از قبل دارید تو کلتون باید مشخص باشه واسه مغز. هر کدوم اینا به مشکل داشته باشه شما به یه جا به مشکل میخورید. خب همیشه مردم دنبال راه حل سریعن، همونجوری که بهتون گفتم. خیلیا میان میگن مقدمه ما نیاز نداریم. آقا برو سر اصل مطلب دیگه، برو راه حل به ما بگو. برای خودم هزاران بار شده که با شنیدن یه جمله از یه شخصی که یه شخص واقعی، حالا الان مثالش هم میزنم، یه جمله‌ای گفته و یه کاری کرده، یه پترنی رو برای من نشون داده که همون به اندازه 100 تا راه حل به کار من اومد. یکیشو بخوام مثال بزنم، آقای داوینچیه. خب فرض کنید، با مثال بریم جلو قشنگتر بشه. فرض کنید الان من میخوام نقاش بشم، هنوز شروع نکردم، میرم سرچ میکنم، میخوام الهام بگیرم، که درباره الهامم صحبت میکنم. میخوام الهام بگیرم، میرم میزنم عکس، میبینم عکس داوینچی رو، میبینم چه عکس خوشگلی کشیده. من هنوز اینجا. اولین چیز مقایسه شدن میاد. مقایسه شدن از چی؟ مقایسه شدنی که پدر و مادرمون بهمون گفتن. یعنی قدیم ما رو با یک شخصی مقایسه کردن، الان ما همون رو شدیم داریم خودمون با داوینچی مقایسه میکنیم. یا داریم با شخصی مقایسه میکنیم که توی اینستا میریم میبینیم مثلا گالری نقاشی زده و ما اینجوری نیستیم. احساس گناه. 90% افراد که اینجا استاپ میکنن به خاطر اینکه دیگه میافتن توی درگیری‌های ذهن خودشون رو میرن. ولی چه فایده‌ای داره من بخوام بک‌گراند یه چیزی رو بدونم که گفتم کمکم میکنه؟ یکی از نقاشی‌های آقای داوینچی رو که رفتن توی کارگاهش پیدا کردن، تمرینی‌هاشو، همون نقاشی نتیجه‌شو، اینو در معرض عموم گذاشته. اونایی که تمرینی بوده و تو کارگاهش انجام میداده. یه عددی داشته پایینش که این عدد تا حدود 400 تا رفته. یه نقاشی، یعنی یه دونه بوم نقاشی رو مصرف میکرد، زیر ساخت اونو میکشید و خط خطی بود. 400 بار این شخص رفته تا به اون نتیجه‌ای که ما داریم خودمون رو باهاش مقایسه میکنیم رسید. من یک بار رفته بودم سیرک. پرفورمنسی که افراد هنرمند توی سیرک دارن نهایت 5 دقیقه، 10 دقیقه، 15 دقیقه است. ولی پشت این 5 سال زحمته، پشت این 7 سال زحمته. من 10 دقیقه دست میزنم، یه نفر میاد مثلا خوب میرقصه، دست میزنم کاش منم مثل این میرقصیدم. 5 سال زحمت بکش، تو بهتر از اون میرقصی. ما زندان افکار خودمونیم، ما زندان مغز خودمون. حالا اینا رو به من میگی مهراد اینا رو به من گفتی، من نمیتونم شروع بکنم که بخوام حالا 400 بار ادامه بدم. ببینید شما یه قدم رفتید جلو، تا الان نمیدونستید همینا، الان پس میدونید برای یه کاری باید 400 بار زحمت بکشیم. حالا من نمیتونم شروع بکنم، همینش قدم مثبتی. خیلیا به من میان میگن که منتظرم الهام بشه بهم. من میخوام بشینم الهام بشه که من نقاشی بکنم، یه موضوع جدید، یه ایده جدید. الهام نمیشه، میگن نکنه من از خودم مراقبت نمیکنم، نکنه مراقبه نمیکنم، نکنه ذهنم روش کنترل ندارم. نه خیر عزیز من، شما باید عمل بکنی. اگر شما نقاشی توی یه روز میکشی که اون 4مین نقاشی براتون ایدئال یک روزه، 3 تای قبلی ها رو انداختی دور. یعنی من اول یکی رو کشیدم، از طریق اون یه ایده گرفتم برای نقاشی دوم، از طریق اون یه ایده که گرفتم برای نقاشی سوم، نقاشی 4م که کشیدم با ایده های نقاشی قبل بوده. شما 100 سال میشستید مراقبه میکردید، به هیچ جایی نمیرسید. پس ما باید مسئولیت پذیر کارهای خودمون باشیم. مسئولیت پذیری رو توی یه ویدیو به صورت کامل توضیح دادم. اگر میخواید با جزئیات ببینید، برید اون ویدیو رو ببینید که درباره مسئولیت پذیری بود و دراماهایی که ما حس قربانی شدن رو داریم، که اون موضوع قربانی بود. مسئولیت پذیری یعنی چی؟ یعنی ما خیلی از مواقع میگیم اگر من یه کاری رو انجام نمیدم به خاطر اینکه من با رفتار پدر مادرم بزرگ شدم و نمیتونم این کارو انجام بدم. یک بار مسئولیت کارهامون رو بپذیریم. من توی یکی از ویدیوها گفتم اگر ما قدیم 20 میگرفتیم میگفتیم 20 گرفتم، اما اگر 10 میگرفتیم 10 داد. هیچ موقع کسی رو ندید که بیاد بگه من 10 گرفت با افتخار، چون اصلا خانواده اجازه نمیداد که با افتخاریم بگی، چون نتیجه افتخار رو مساوی میدونست با همیشگی. نه، شما اگر یک بار بگید اعتماد به نفسی توتون ساخته میشه که متوجه میشید زندگی هم مثل این 400 تاست.
باید ما تو این 400 تا به شکست بخوریم و این شکست هامون رو قبول کنیم. چون ما نمیگفتیم میخوایم از 0 بپریم 400 که این حولش میشه کمالگرایی که توی ویدیوی دیگه میگم، مثلا الان جاش نیست، ولی ساده شدهش اینه. پس راه حل اول برای شما که دنبال راه حل سری نیستید اینه که مسئولیت کارهامون رو بپذیریم. اگر من میام تو خونه 2 ساعت تو اینستا میگردم، یک بار بگم من مسئولیت زندگیمم. مسئولیت الان این نیست که من سر کارم شرایط بدیه، ذهنم خسته است، میخوام دیگه بشینم 2 ساعت استراحت بکنم. شرایط جامعه بد بوده دیگه، میندازی روی یه چیز دیگه، میندازی رو جامعه، میندازی رو خانواده، میندازی رو شرایط. اینقدر میره تا میگی اصلا چرا تو دنیا به وجود اومدم. خیلی اگر کنترل نکنی میره، این تا ته میره. پس ما باید در وهله اول مسئولیت پذیر باشیم کارهای خودمون. و اینکه مغز مشابه میدونه هر کار بلند مدتی رو، گفتم با انرژی. ما کاری رو اگر انجام میدیم، چون ببینید ما اگر شیرینی میخوریم، اگر سیگار میکشیم، مشروب میخوریم و یه حس خوبی کلن هر چیزی، خود ارضای هر چیزی یه حس آنی خوبی بهمون میده، درسته؟ این حس خوب آنی تا رسیدن به اون 400 برای ما واضح نیست. یعنی میگید من، خب الان مغز میگه من اولین روز رفتم هیچی نگرفتم، هیچ حس خوبی نگرفتم، چون اولا دارم اینو نگاه میکنم دیگه. سومی هم رفتم، بعد هی میبینی داری خسته تر میشی، چون مغز داره شما رو میکشه عقب، میگه بابا این مسیر اشتباهه، داری میری، هیچی نمیده. تو اگه بری یه دونه شیرینی بخوری من حس خوب بهت میده. چه مسیریه داری میری که هیچ 400 بار میخوای تست کنی تا حالا 400 این بار تازه بفهمم که تو میخوای پیروز بشی یا شکست بخوری تشم. پس یه راه حل دیگه‌ای که میتونم بهتون بگم اینه که به خودتون پاداش مصنوعی بدید. یعنی درسته به این نرسیدید، ولی اگر نسبت به دیروزتون یک نسبت به دیروزش چه خوبی داره، اینه که شروع کردید. پس من میتونم به خودم یه جایزه خیلی خوب بدم، یه چیز شیرینه، یه بستنیه، یه قهوه خوشمزه است توی کافه‌ای که دوست دارم یا اصلا دوست ندارم، ولی مغز باید بفهمه، پترنش رو باید دستش بیاد. مثل این پکیجایی که میان مثلا الگوریتم اینستا رو واسهتون در میارن، مغزم باید الگوریتم این راهو در بیاره. من چجوری باید برم؟ وقتی میفهمم شما با یه ذره یه قدم پیش رفتی، یه جایزه بهش دادید، میگه پس این مسیر درسته. ناخودآگاه میرسید به 400مین قدم و اونجا ارضای اصلی، که اگر دیگه به اونجا مقایسه کنید خودتونه که دیگه باید یه ذره بیشتر رو ناخودآگاه کار کنید، ولی این پروسش انجام داده شده. خب گفتم مغز باید شفاف باشه دیگه همه چی. ما اگر بیایم بگیم من میخوام یه ساختمون بسازم، حالا اینا داره الان به ذهنم میرسه، من ساختمون میخوام بسازم، این ساختمون ساختنه باید قسمت قسمت بشه به اجزای کوچک. ساختمون خیلی زیاده، همون نقاشی رو بریم که مثالامون چند تا نشه. من میخوام به این نقاشی داوینچی برسم، کوچک کوچکش کنم که یه دونه سایت هست، من الان اسمش رو یادم نیست، براتون مینویسم اینجا. این میاد مثلا میگید من میخوام نقاشی یاد بگیرم، این میاد تقسیم بندی میکنه کارها رو به کارهای کوچک. چه فایده ای داره؟ فکر کنید یه چیز رو میاد 100 تا چک لیست میکنه، یعنی یه تیکو میاد 100 تا تیک میکنه، همون 400 تا تیک میکنه، عدد 400. این عدد 400 همون حس تیک زدن خودش حس جایزه است. حتما نباید حس یه چیز خوردنی باشه. خریدن بوم، خریدن یک دفتر، تیک، خریدن مداد، تیک، میرید میخرید، انجام میدید و کارهاتون انجام میشه. ما مغزمون باید نورون‌ها با هم شکل بگیرن تا بتونیم یه کاری رو به صورت ناخودآگاه انجام بدیم و تمام کاری که شما باید با ضمیر ناخودآگاهتون انجام بدید موندن تا موقعی که این نورون‌ها شکل بگیرن. الان رانندگی که ما میریم میکنیم این نورون‌ها شکل گرفتن، ولی یادتونه چه پدری ازتون در اومد، چه پدری از هممون در اومد موقعی که افسر میشست الان خاموش نکنن، آینه رو درست کن. الان شکل گرفته و اینا مونده دیگه، اصلا نیازی ندارید به انرژی. مغزم میگه انرژی نمیخوای، برو جلو، برو ماشین سوار شو. و یعنی هر دفعه اگر میخواست این نورونا شکل نگیره، مغز جلوی ما رو میگرفت که من برم ماشین رو سوار شم. اینایی که ترس دارن از رانندگی، ترس دارن از یک کار جدید، چون فکر میکنن انجام دادن ولی مغزشون داره درست میگه که آقا این نورونات هنوز درست نشده،
یه چیزی تو اون وسط داره جلوی این نورونا رو میگیره. خب برای این چک لیستم من کاری که خودم کردم، من آدم کاغذی نیستم، به خاطر اینکه کاغذ ممکنه یه جا نباشه، ممکنه من اون موقع که خودکار خریدم یه جای دیگه باشم، بعد این کاغذ همراه من نباشه که تیک بزنم. روتینش که بیفته عقب دیگه شما میافتید عقب و تیک نمیزنید و این میمونه. من توی تلگرام چون همه چی اونجا ذخیره میشه، توی تلگرام اونجا مینویسم و تیکش رو میزنم. اونجا خیلی قشنگ میتونید برنامه‌ریزی بکنید، تیکاتون رو بزنید و همیشه هر موقع دسترسی بخواید گوشیتون رو باز میکنید و ببینید تو چه مرحله‌ای از پروسه هستید و کدوم رو باید انجام دادید و کدوم رو باید انجام بدید و براش برنامه‌ریزی کنید. پس راز پیشرفت شروع کاره. شما باید شروع کنید تا پیشرفت کنید. یک شخصی در رابطه با یه دونه کلاس‌های فروش که داشتم میرفتم میگفتش که باید 200 تا تماس تلفنی میگرفت و جنسش رو پرزنت میکرد، جنس کارخونه رو پرزنت میکرد. خب شما فکر کنید با 200 نفر زنگ بزنید، با 200 نفر سرد که میدونید اصلا اینا خریدار نیستن و خودم باید یه انرژی بذارم برای خرید کردن. ما با 10 نفر تماس میگیریم منفی میشه، ولی با یه نفر که زحمت میکشیم، انرژی صرف میکنیم، طرف میگه میخرم، سری میریم دنبال دومی، زنگ دوم میزنیم، دیگه همون یه دونه رو هم نمیفروشیم، به خاطر اینکه جایزه ما به خودمون ندیم. حالا نمیشه من اگه تو یه روز 200 تا زنگ میخوام بزنم، 20 تاش اگه میخواد موفقیت آمیز باشه 20 بار برم قهوه بخورم. یک کانال میسازم تو همون تلگرام، پسنداز رسیدن به اون حس خوب. یعنی من واسه خودم میگم اگر توی یک هفته 100 تا مشتری جمع کرده باشم این کارو میکنم. باز شما اون مسیر 400 رو کردید 20، یعنی میگید یه چک پوینت دارم توی 20، یعنی این بازی هاست که چک پوینت میشه. ما میخوایم اینجوری بریم چک پوینت نداشته باشیم. خب مغز میگه من اگه اینجا 390 رو میسوختم که چجوری برم اینجا. ما باید این مسیر رو بسازیم تا اگر یه جایی به مشکل خوردیم نتونیم برگردیم عقب، که این میشه کلن ساختار ذهن و تغییر ساختار ذهن، که بقیه میان به خاطر اینکه بیزینسی باش راه بندازن زردشو میگن و این مطالب رو پشت سرش نمیگن. ممنونم نگاهتون که تا اینجا دیدید. اگر کسی رو میشناسید که اهمال کار هست این ویدیو رو براش بفرستید و امیدوارم هر روز یک قدم به دوست داشتن خودمون بیشتر نزدیک بشیم. مرسی، خدا. Life is good.